سلام به همه شما عزیزان عضو کانال اسرار جهان. امروز هم با ویدئوی دیگه ای از مشاهیر در خدمت شما هستیم. این ویدئو مربوط میشه به یکی از خونخوارترین و وحشتناکترین پادشاهان تاریخ جهان. تصور کنید یک پادشاه که هم مردمش رو به اوج قدرت میرسونه و هم با وحشی ترین جنایت ها وحشت به دل تمام کشور میندازه. مردی که بهش لقب مخوف دادن. آیا ایوان واقعا مخوف بود یا قربانی شرایط زمان خودش بود؟ تا انتهای این ویدئو با من همراه باشین، چون قراره به رازهای تاریک زندگی یکی از عجیبترین شخصیت‌های تاریخ روسیه بپردازیم. شاید نظرتون دربارش عوض بشه. در ابتدا میپردازیم به کودکی ایوان، آغاز تلخی‌های یک تزار. ایوان در سال 1530 در خانواده‌ای به دنیا اومد که از همون اول سرنوشتش با خشونت و خون گره خورد. وقتی فقط 3 سالش بود پدرش رو از دست داد و تو همون کودکی مادرش هلنا مسموم شد و مرد. تصور کن یک بچه کوچیک تو کاخی که هر گوشش توطئه و خیانته. چطوری بزرگ میشه؟ ایوان از همون بچگی به خاطر شرایط سخت زندگی به بیرحمی و بی‌اعتمادی عادت کرد. میگن وقتی فقط 13 سالش بود دستور اعدام یکی از اشرافیانی که بهش خیانت کرده بودند رو داد. اینجوری بود که قدرت طلبی و بیرحمی تو وجودش شکل گرفت. دوست دارین بدونین چطور یک پسر بچه با این سرگذشت تلخ تبدیل به یکی از بزرگترین و مخوفترین حاکمان تاریخ شد؟ پس با من همراه باشید. میرسیم به تاجگذاری و آغاز حکومت، رؤیای قدرت مطلق. ایوان در سال 1547 به عنوان اولین تزار رسمی روسیه تاجگذاری کرد. جالبه بدونید تزار از کلمه قیصر رومی گرفته شده و این نشون میده ایوان چقدر به قدرت بی حد و مرز علاقه داشت. ایوان با اصلاحات گسترده‌ای مثل بازسازی ارتش و ایجاد قوانین جدید روسیه رو وارد عصر جدیدی کرد. اما همیشه این چهره زیبا و قدرتمند روی دیگه‌ای هم داره: سایه سنگین خشونت و ترور. ایوان از هیچ چیزی برای حفظ قدرتش دریغ نمی کرد. بریم سراغ ازدواج و عشق و تراژدی ایوان. شاید فکر کنید ایوان یک آدم بی احساسی بود، اما عشق تو زندگیش نقش بزرگی داشت. ازدواجش با آنستازیا که خیلی ها معتقدن عشق واقعی زندگیش بود، یکی از معدود نقاط روشن زندگی ایوان بود. اما وقتی آنستازیا به شکل مشکوکی از دنیا رفت، ایوان وارد فاز تاریکتری از زندگی شد. ایوان به شدت معتقد بود که اشراف آنستازیا رو با زهر به قتل رسوندن و از اون موقع به بعد هیچ کس از خشمش در امان نبود. شما فکر میکنید مرگ آناستازیا فقط یک اتفاق بود یا واقعاً توطئه‌ای علیه ایوان؟ جواب این سوال رو تو ادامه ویدئو پیدا میکنید. حالا رسیدیم به دوران مخوف، ترس و وحشت در روسیه. دوران حکمرانی ایوان با تأسیس اوپریچینیک ها وارد مرحله جدیدی شد. این گروه شبیه پلیس مخفی بود، اما با یک تفاوت: اونها فقط به ایوان پاسخگو بودند و
هر کاری براش می‌کردن، از شکنجه و اعدام گرفته تا غارت و سوزاندن روستاها. تصور کنید کشوری رو که مردمش شبها با ترس بخوابن، چون نمیدونن صبح قرار زنده باشن یا نه. این همون چیزی بود که ایوان مخوف تو روسیه ایجاد کرد. میرسیم به لحظات تاریک‌تر از زندگی ایوان، مرگ پسر ایوان مخوف. یکی از دلخراشترین لحظات زندگی ایوان قتل پسر ایوان بود. در سال 1581 در یک درگیری لفظی ایوان با عصا به سر پسرش ضربه زد و اون رو کشت. این اتفاق نه تنها قلب ایوان رو شکست، بلکه باعث شد آینده خاندانش در بحران فرو بره. و در نهایت پایان راه، مرگ ایوان و میراث ایوان. ایوان مخوف در سال 1584 از دنیا رفت، اما میراثش هنوز در تاریخ روسیه زنده است. روسیه ای که ایوان ساخت پایه‌گذار قدرت و توسعه شد، اما به قیمت نابودی هزاران انسان بیگناه. تا امروز بحث‌های زیادی درباره شخصیت ایوان وجود داره که آیا اون یک نابغه سیاسی بود که قربانی دوران خودش شد یا یک دیکتاتور بی‌رحم که از خشونت لذت می‌برد. حالا که داستان زندگی ایوان مخوف رو شنیدین، نظرتون رو دربارش بگین. یک قهرمان بوده یا یک جنایتکار؟ نظراتتون رو در قسمت کامنت ها برای ما بنویسین و اگه از این سبک ویدئوها خوشتون میاد حتما کانال ما رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید تا ویدئوهای بعدی رو از دست ندین. همچنین اگه دوستانی دارین که این ویدئوهای این سبکی رو دوست دارن، حتما ویدئوی ما رو براشون ارسال بکنید. تا ویدئوی بعد، بدرود.